شما از همون اول به مردم دروغ گفتین که دنبال آزادی هستین. شما از همون روزهای اول همه رو بدون محاکمه کشتین. شما روان پریش‌های رادیکالی بودین که در راه آرزوهای کثیفتون به ایران و ایرانی رحم نکردین. شما از جنگ عراق سوء استفاده کردین. شما از پاکی و صداقت و عشق به میهن جوانای ایرانی سوء استفاده کردین. باز کشتین و خفه کردین. شما با بازی اصلاحات و آخوند خوب آخوند بد باز از شرافت و لطف مردم سوء استفاده کردین. شما دانشجوها رو از خوابگاه‌ها به بیرون پرت کردین و کشتین. شما با قتل‌های زنجیره‌ای نویسنده‌ها و متفکرامون رو کشتین. شما بیگناه‌ها رو از ترس آینده زندون کردین. شما اعتراضات رو با گلوله پاسخ دادین. شما نه شرف دارین نه دین. همیشه از داستانهای ساختگی دینی به نفع بقایتون و در جهت ساکت کردن مردم سوء استفاده کردین. شما پستین. شما نخبه هامون از کشور فراری دادین. شما درآمد کلون نفتی و منابع طبیعی کشور رو در راستای نوکری و اهداف کثیف روسیه و چین بدون اجازه مردم خرج کردین. شما پول ایران رو به بی‌ارزش‌ترین پول دنیا تبدیل کردین. شما آبروی ما رو در دنیا بردین. شما مسافرای بیگناه ایرانی رو هوا با موشک زدین. شما پویاها، مهساها و نیکاها و نویدها و هزاران هزار بچه، نوجوان، جوان، پیر و بیگناه مظلوم ایرانی رو بیرحمانه کشتید. شما هیچ کار مثبتی برای کشور و مردم نکردین. شماها جیبتون رو پر کردین و مردم رو بدبخت. شما کثیف‌تر از داعشی. شما پست‌تر از طالبانی. شما لکه ننگ تاریخ ایرانی. شما رو به سزای اعمالتون میرسونید. ایران رو پس میگیریم با دخترها و پسرای شجاع و جانمرچف ایرانی. ما فرزندان کوروشیم. آزاد باد ایران.